سلام، با آرزو تایم خوش اومدین. من آرزو هم امروز میخوایم با هم دیگه چیکن کوردن بلو درست کنیم که یه غذای فرانسوی خیلی خوشمزه و جذابه. اول از همه سینه مرغ از وسط اینطوری برش میزنیم. برای مرینیت کردنش یه قاشق چای خوری سس مایونز میریزم، نصف پیمونه آویشن، 1 پیمونه پودر سیر، 1 مقدار پاپریکا، 1 مقدار فلفل قرمز و 1 مقدار نمک میزنم و به خوبی ماساژش میدم. وقتی خوب ماساژش دادین یه پلاستیک بذارین روش و با بیفتک کوب یکم بکوبینش. فقط حواستون باشه با قسمت الماسی شکلش نزنین که مرغتون رو پاره میکنه. با قسمت شیاردارش بزنین که فقط یکم مرغتون رو نرم و پهن کنه. خیلی هم وسطش رو نزنین که پاره نشه. خب همینقدر کافیه. حالا پلاستیک رو برمیدارم و برش میگردونم. این ورش رو هم از همون مواد مرینیت میزنم. فقط توجه داشته باشین که رنگ این ادویه ها وقتی پنیرتون آب میشه باهاش قاطی میشه. پس اگه دوست ندارید که رنگ سبز داخل پنیرتون باشه، آویشن رو نزنین. فقط از ادویه های قرمز استفاده کنین. ولی من چون طعم آویشن رو خیلی دوست دارم، آویشنم اضافه کردم. حالا 3 ورق ژامبون رو از وسط نصف میکنم و 4 ورق هم پنیر گودا. این مقدار برای 2 تا تیکه سینه مرغ استفاده میشه. یه ورق پنیر گودا رو که از وسط نصف کردم اینطوری به درازا میذارم یک سمت مرغم. حالا نصف ژامبونا رو میذارم و یه ورق دیگه پنیر گودا. یعنی هر تیکه سینه مرغ میشه 2 ورق پنیر گودا و 1.5 ژامبون. بعدش اینطوری نیمه مرغم رو برمیگردونم روش. اینطوری میکشم تا به هم دیگه برسن. میذارمش توی ظرف و روش رو میپوشونم و میذارم 1 ساعت داخل یخچال استراحت کنه. خب حالا توی ظرف 3 تا تخم مرغ میشکنم. اینطوری با همزن دستی میزنمش تا یکم کف کنه. بهش نصف پیمونه نمک اضافه میکنم، نصف پیمونه پودر سیر، 1 مقدار فلفل قرمز و فلفل سیاه و نصف پیمونه آویشن. همش میذارم تا با همدیگه خوب قاطی بشن. حالا مرغامو از یخچال در میارم. اول میزنمش توی آرد سفید یا آرد نول و کاملا میغلطونمش. سعی کنید به همه جاش آرد بزنید. حالا میذارمش توی تخم مرغ و خیلی سریع همه جاشو به تخم مرغ آغشته میکنم. مجددا میزنمش توی آرد و بازم میذارمش توی تخم مرغ. و در آخر با پودر سوخاری به خوبی میپوشونمش. روغنمو میریزم توی مایتابه و میذارم با حرارت کم داغ بشه. موقع داغ شدن روغنم گاهی همش بزنین که روغنتون نسوزه. سوخاری کردن کوردون بلو یا اینجور مرغا باید توی روغن زیاد انجام بشه که اصطلاحاً بهش دیپ فرای یا توی اصطلاح خودمون قوطه ور کردن توی روغن میگن. حالا حرارت رو روی سوی متوسط رو به زیاد میذارم و مرغامو میذارم توی مایتابه. شما برای اینکه روغن کمتری استفاده کنین میتونین از ظرف کوچیکتری استفاده کنین و دونه دونه سرخشون کنین. اینم بگم که من خودم روغن کمتر ریختم، یعنی روغن تا نصفشون اومده و همینقدر کافیه و مرغا کاملا توش میپزن. وقتی یه طرفشون خوب سرخ شد برشون گردونین.
اینطوری یکم روغن رو جاهایی که کمتر سرخ شده میریزم تا همه جاش یه دست سرخ بشه. به کناره ها هم برش میگردونم تا کناره هاش هم خوب سرخ بشه. بعد از اینکه مرغمون خوب سرخ شد میذاریمش روی توری. این کار باعث میشه که هم روغن اضافیش گرفته بشه و همین که مرغمون ترد بمونه و نرم نشه. اینم از چیکن کردون بلوی فوق‌العاده جذاب و هیجان انگیزمون. این پست رو سیو کنین و حتما درستش کنین که مطمئنم عاشقش میشین. پستای دیگه هم ببینین که کلی ویدیوی باحال دیگه هم براتون درست کردم.